Hello, this is the third video in the timeline of the Bible series. سلام، این سومین ویدیو درباره محور زمانی کتاب مقدس هستش. In this video, we will be looking at the time period from approximately 1000 BC up until just before Jesus was born. توی این ویدیو در مورد محدوده زمانی تقریباً 1000 سال قبل از میلاد مسیح تا قبل از میلاد مسیح با هم صحبت می‌کنیم. And the majority of this is looking at the successes and failures of the kingdom of Israel. و قسمت اعظم این قسمت درباره پیروزی‌ها و شکست‌هایی که توی پادشاهی اسرائیل بوده صحبت خواهیم کرد. And you can see this time period shown on the timeline. و می‌بینید که این محور زمانی روی تصویر هم نشون داده میشه. And like last time, we have the big box underneath. و دقیقا مثل هفته گذشته توی ویدئوی گذشته یک کادری رو پایین می‌بینید. And you can see the bar extended so we can look at the detail around these 1000 years. و می‌بینید که این دقیقاً قسمت بزرگ شده هم قسمت بالا هستش که می‌تونید با جزئیات بیشتر این 1000 سال رو ببینید. And when we've seen the major events, then the books that cover them will appear underneath. و بعد از اینکه وقایع مهمی که توی این 1000 سال اتفاق می‌افته رو می‌بینیم، قسمت پایین محور کتاب‌هایی رو که در مورد این وقایع صحبت می‌کنن رو هم خواهیم دید. The story starts with the birth of the prophet Samuel. داستان با تولد سموئیل نبی شروع میشه. And as you can see on the timeline, this happened maybe about 1100 BC. و همونطوری که توی محور می‌بینید تقریباً 1100 سال قبل از میلاد مسیح این واقعه اتفاق افتاده. And Samuel is the man who will anoint the kings of Israel. سموئیل مردی بوده که پادشاه اسرائیل رو مسح میکنه. He will anoint the first two kings. دو پادشاه اول اسرائیل توسط این نبی یعنی سموئیل مسح میشن. So think back to the second timeline video. به ویدئوی دومی که در مورد محور زمانی داشتیم فکر کنیم. And you'll remember Samson appeared near the end. یا به یادتون میاد که دقیقاً اواخر اون ویدئو در مورد شمشون صحبت کرده بودیم. Samuel was born around the same time that Samson was working. زمانی که شمشون داشته زندگی میکرده و کارهایی که توی کتاب نوشته شده رو انجام میداده، سموئیل نبی توی اون زمان به دنیا میاد. But we didn't show him on that timeline because he only appears when we start to think about the kings of Israel. ولی توی اون ویدئوی دوم در مورد سموئیل نبی صحبتی نکردیم چون که بخش اعظمی از داستان‌هایی که در مورد سموئیل نقل شده در مورد زمان مربوط به پادشاهان هستش. So Samuel becomes the leader of Israel and unites them in faith. پس سموئیل به عنوان رهبر بنی اسرائیل انتخاب میشه و اونها رو در مسیر ایمانیشون هدایت میکنه. But the people say they want a king. ولی مردم به سموئیل میگن که یک پادشاه میخوان. They say we want a king so we can be like the other countries around us. مردم میگن ما هم یه پادشاهی میخوایم که بشیم دقیقاً مثل کشورهایی که اطراف ماها وجود دارن. And this was actually showing bad faith to God. که این ایمان بد مردم بنی اسرائیل نسبت به خدا رو نشون میده. Because God had been their king up till this point. چون خود خدا بود که پادشاه اصلی اونها بود در اون زمان. And he had led them to victory. و خدا بود که اونها رو هدایت میکرد تا توی مواقع مختلف پیروز بشن. But they wanted a big strong king they could see and have confidence in him. ولی اونها یک پادشاه قوی و بزرگ میخواستن که ببیننش و به اون اعتماد کنن. And so God gave them exactly what they wanted. پس خدا دقیقاً اون چیزی که مردم خواسته بودن رو بهشون داد. And Saul became the first human king of Israel. و شاول اولین پادشاه انسانی در قوم اسرائیل بود. He was big, he was strong, he was powerful. شاول بزرگ بود، قوی بود و قدرتمند. And he was a very ungodly man. و خیلی هم بی‌ایمان بود، خیلی مرد خدایی نبود. And so the people got the leader they thought they wanted. پس مردم اون پادشاهی رو که فکر می‌کردن میخوان رو به دست آوردن. But it was a disaster for them. ولی این پادشاه فوق‌العاده بدی بود برای اونها. He had no faith and so he was really weak. هیچ ایمانی نداشت شاول و واقعاً ضعیف بود از نظر ایمانی. And so God needed another king.
بنابراین خدا احتیاج داشت که یک پادشاه دیگه‌ای براشون انتخاب کنه. And he said, this time I will pick a king who is like the king that I think would be a good king. و میگه که این بار یک پادشاهی رو انتخاب میکنم که مثل اون پادشاهی باشه که من خودم فکر میکنم باید مردم رو هدایت کنه. Someone who has the same values as me. یک پادشاهی که ارزش‌هاش مثل ارزش‌های من باشه. And so he picked David. بنابراین خدا داوود رو انتخاب میکنه. And David was anointed to be the king. و داوود هم مسح میشه که پادشاه اسرائیل باشه. But Saul did not like this. ولی شاول که پادشاه اول بود از این موضوع خوشش نمیاد. Saul did everything he could to try and kill David. شاول همه کاری انجام میده تا داوود پادشاه رو بکشه. Saul refused to give up his power. و نمیخواد که از قدرتی که داشته دست برداره. And became like a tyrant to his people, killing anyone who opposed him. و هر کسی که با شاول مخالفت میکرد رو میکشت. Until finally he was defeated in battle and he died. تا زمان که در نهایت توی یک نبردی شاول شکست میخوره و میمیره. All of those events are covered in the book of 1 Samuel. تمامی این وقایعی که در موردش الان براتون صحبت کردیم توی کتاب اول سموئیل در موردش نوشته شده. It would be a good idea to have your Bible open at the contents page so you can follow these books down. خوب میتونه باشه که اگر بتونید فهرست مطالب کتاب مقدستون رو باز کنید و دقیقاً چیزهایی که داریم بهتون میگیم رو روی فهرست دنبال کنید. And so in 1000 BC David finally became king. بنابراین در نهایت سال 1000 قبل از میلاد مسیح داوود پادشاه میشه. And he was a good king. و یک پادشاه خیلی خوبی بود. He united the people. مردم رو با هم متحد کرد. He led them to victory. مردم رو به سمت پیروزی هدایتشون کرد. Now, he wasn't perfect. خب کامل نبود، مرد کاملی نبود. He made some stupid mistakes. یه سری خطاهای احمقانه‌ای هم تو زندگی انجام میداد. And actually did a couple of very bad things. و تو زندگیش چند تا کار خیلی بد انجام داده. But overall, because he had faith, he was able to come back to God. اما در کل چون ایمان خیلی قوی داشت میتونست دوباره به سمت خدا برگرده. And finally, he dies. و در نهایت داوود میمیره. The events of David's kingship is covered by 2 Samuel. تمامی وقایعی که در مورد پادشاهی داوود هستش توی کتاب دوم سموئیل نوشته شده. And this section teaches us about different types of kings. و توی این بخش در مورد پادشاهان مختلفی که اومدن صحبت میشه. 1 Samuel, looking at Saul, shows us a bad king. اول سموئیل در مورد شاول میگه و در مورد اولین پادشاه بد. 2 Samuel, looking at David, shows us a good king. دوم سموئیل در مورد داوود پادشاه میگه و نشون میده که پادشاه خوبی بوده. And so what really makes a good ruler of people is a love for God. و چیزی که باعث میشد یک پادشاه رهبر و پادشاه خوبی برای مردم باشه محبت اون پادشاه نسبت به خدا بود. Which leads to them being just and kind and bringing people to God. که این محبت باعث میشد مردم رو بتونه به سمت خدا برگردونه و اونها رو عدالت رو بین مردم برقرار کنه و با مردم مهربون باشه. However, as we've said, even David wasn't perfect. ولی همونطور که گفتیم حتی داوود هم آدم کاملی نبود. He wasn't as good as God was when God was the king. زمانی که خدا پادشاه اصلی بنی اسرائیل بود خب واقعا کامل بود ولی داوود در مقایسه با خدا اون انسان کامل نبود، اون پادشاه کامل نبود. And that's why God promised David that a different king would come. بنابراین خدا به داوود وعده میده که پادشاه متفاوتی قراره بیاد. A king who would rule forever and would be God's son. وعده میده که یک پادشاهی میاد که بر کل دنیا داوری فرمانبرداری میکنه و فرزند خدا قرار خونده بشه. And of course, these promises were talking about Jesus. که مطمئناً این وعده‌ای که خدا به داوود داده در مورد عیسی مسیح داشته صحبت میکرده. So David died. داوود میمیره. And Solomon, his son, became king. و بعد سلیمان که پسر داوود بوده به پادشاهی انتخاب میشه. And Solomon made the kingdom even greater. و سلیمان اون پادشاهی رو حتی بزرگتر میکنه. He built a great temple for God.
یک معبد خیلی بزرگ برای خدا بنا میکنه. And the kingdom became very powerful. و پادشاهی که اون موقع وجود داشته به یه پادشاهی قدرتمند تبدیل میشه. And other people were coming from the other countries around to learn about God. و مردم از کشورهای اطراف می اومدن به اونجا تا در مورد خدا از اونها یاد بگیرن. But it didn't last for long. ولی این پادشاهی هم تا ابد ادامه پیدا نکرد. And Solomon again became a bad king. و در نهایت سلیمان هم به یه پادشاه بد تبدیل شد. He put up taxes very high. سلیمان کاری که کرده بود این بود که مالیات‌های سنگینی از مردم می‌گرفت. He started to worship other gods و در نهایت شروع کرده بود به پرستش خدایان دیگر. and led the people away from God. و مردم رو از خدا دور کرده بود. And so God arranged for someone else to be king. بنابراین خدا خواست که یک نفر دیگه ای رو به عنوان پادشاه به جای اون انتخاب کنه. This person was called Jeroboam. که این شخص اسمش بود یروبعام. And Solomon soon died. و به زودی بعد از این واقعه سلیمان هم میمیره. The kingdom passed to his son Rehoboam. و پادشاهی سلیمان به پسرش یعنی رهوبعام انتقال پیدا میکنه. But the people asked Rehoboam for lower taxes. مردم از رهوبعام میخوان که مالیاتی که پدرش مشخص کرده بود رو کاهش بده. And he said, no, in fact, I'll raise them higher. و اون میگه که نه و در حقیقت حتی اون مالیاتی که قبلا پرداخت میکردید رو افزایش هم میدم. And this led to a civil war. و باعث میشه که یک جنگی بین اونها به وجود بیاد. The whole kingdom of Israel was made up of 12 different tribes. کل این پادشاهی اسرائیل از 12 قوم تشکیل شده بود. The northern part of the kingdom was made up of 10 of those tribes. بخش شمالی این پادشاهی شامل 10 قوم بود. And they united behind Jeroboam as their king. و این 10 قوم با هم متحد میشن و یروبعام رو به عنوان پادشاهیشون قبول میکنن. And they called their kingdom Israel. و اسم پادشاهیشون رو گذاشتن پادشاهی اسرائیل. Whereas the southern two tribes, they said, no, Rehoboam is our king. و دو قومی که دو سبتی که در جنوب این پادشاهی وجود داشتن با هم متحد میشن و میگن که ما رهوبعام رو به عنوان پادشاه خودمون انتخاب میکنیم. And they called themselves Judah. و اونها این پادشاهی رو که به وجود آوردن رو اسمش رو گذاشتن پادشاهی یهودا. So there were now two separate kingdoms. پس الان این پادشاهی به 2 بخش تقسیم شده بود. And they existed next to each other for about 300 years. و به مدت 300 سال این 2 پادشاهی به مساوات هم پیش میرفته. But they were very different. ولی خب خیلی متفاوت از هم بودن این 2 پادشاهی. The northern kingdom left the true God almost straight away. پادشاهی شمالی که پادشاهی اسرائیل بود و 10 سبت رو تشکیل میداد بلافاصله خدا رو ول کردن و دست از ایمان برداشتن. And started worshipping false gods. و شروع کردن به پرستیدن خداهای دروغی. And they also had lots of revolutions and different kings killing the others to take over. و انقلاب میکردن، شورش میکردن و پادشاهان مختلف دیگران رو میکشتن. The southern kingdom was different. ولی پادشاهی جنوبی متفاوت بود. There was an unbroken line of kings from Rehoboam through his son and his son for centuries. به مدت برای قرنها این پادشاهی به صورت متداوم پیش میرفت، یعنی پادشاهی از پدر به پسر و همینطور ادامه پیدا میکرد و این زنجیره هیچ وقت نمیشکست. The southern kingdom though also had its problems. پادشاهی جنوبی هم باز مشکلاتی داشتند. They had some good kings and some bad kings. بعضی وقتا پادشاهان خوب داشتند و بعضی وقتا پادشاهان بد. The good kings brought people to God. پادشاهان خوب مردم رو به سمت خدا می آوردن. The bad kings took people away from God. ولی پادشاههای بد مردم رو از خدا دور می کردن. But there were enough good kings that they didn't get as bad as the northern kingdom of Israel. ولی تعداد پادشاهان خوبشون به اندازه کافی بود که بتونه به بدی پادشاهی شمالی پیش نرن. One of the most famous of these good kings was Hezekiah. یکی از معروفترین پادشاهان خوبی که توی پادشاهی جنوبی بود حزقیاه نام داشت. And he was king of the southern kingdom around 715 BC.
او پادشاهی جنوبی بود و حدوداً سال 715 قبل از میلاد فرمانروایی میکرد. He kept the southern kingdom strong. حزقیا باعث شد که پادشاهی جنوبی قوی باقی بمونه. And they needed this. و اونها هم به چنین چیزی نیاز داشتن. Because at this time a great power had risen in the earth. چون دقیقاً همون موقع بود که یک گروه قدرتمندی توی اطراف اونها به وجود اومده بودن. The kingdom of Assyria had grown powerful. که این گروه قدرتمند همون پادشاهی سوریه بود که قدرت فوق‌العاده‌ای داشت. And they were conquering the whole world. و کل دنیا رو داشتن به دست می آوردن و به چنگ می گرفتن. At this point, the northern kingdom of Israel had got very bad. در این بره از زمان پادشاهی شمالی خیلی به بدی کشیده شده بود. They were not following God at all. خدا رو اصلاً دیگه دنبال نمی‌کردن. And they were committing some awful crimes. و جرم‌های فوق‌العاده بدی رو داشتن انجام می‌دادن. So because of that, God destroyed them by bringing the Assyrian armies against them. به خاطر تمامی بدی‌هایی که پادشاهی شمالی انجام می‌دادن، خدا آشوری‌ها رو، پادشاهی آشور رو فرستاد تا اونها رو به طور کامل نابود کنه. And they were taken away into captivity. و پادشاهی آشور تمامی اعضای قومش پادشاهی شمالی رو به بردگی گرفتن، به اسارت گرفتن. The southern kingdom of Judah was saved. ولی پادشاهی جنوبی که پادشاهی یهودا بود نجات پیدا کرد. God helped them because they were faithful. خدا به پادشاهی جنوبی کمک کرد چون اونها ایماندار بودن. So the southern kingdom continued. پس پادشاهی جنوبی ادامه پیدا کرد. And another famous king, Josiah, helped them. و یکی دیگه از پادشاهان معروفی که اون موقع کمک میکرد به اونها یوشیا بود. When the southern kingdom had been going bad again, زمانهایی که پادشاهی جنوبی دوباره به بدی کشیده میشد، he came in and he saved them and brought them back to God. یوشع پادشاه اومد و اونها رو نجات داد و به سمت خدا مردم رو برگردوند. But Josiah didn't live forever. ولی باز هم یوشیا که تا ابد زندگی نمیتونست بکنه. And when he died, the kings got worse and worse. و وقتی که یوشیا مرد، پادشاهی دوباره بدتر و بدتر شد. Until eventually the kingdom had gotten just as bad as the northern one had been. تا جایی که انقدر به بدی کشیده شد که دقیقاً شد مثل پادشاهی شمالی. And so this southern kingdom was destroyed as well. و پادشاهی جنوبی هم بنابراین نابود شد. The Babylonian armies came and destroyed Jerusalem. ارتش بابل اومد و اورشلیم رو نابود کرد. And they burnt the temple of God to the ground. و معبد خدا رو که اونجا ساخته شده بود رو به طور کامل آتش زد. And they took the people into captivity. و مردمان اون پادشاهی جنوبی رو همه رو به بردگی گرفت، به اسارت گرفت. And the great kingdom was gone. و بعد اون پادشاهی بزرگ هم از بین رفت. Now if you look at the timeline at the top of the page, اگر به این محور زمانی اون کادری که بالای صفحه هست الان نگاه کنین، it says the kingdom of Israel and Jerusalem were destroyed. توی اون قسمت بالا میگه که پادشاهی اسرائیل و اورشلیم ویران شد. On the detailed timeline at the bottom, توی اون کادری که پایین صفحه هست و با جزئیات داره نشون میده اگر نگاه کنین، it says the southern kingdom was destroyed. اون قسمت فقط گفته که پادشاهی جنوبی نابود شد. Now we know the southern kingdom was called Judah, not Israel. میدونیم که بخش جنوبی، اون پادشاهی جنوبی اسمش بوده یهودا، نه اسرائیل. The northern kingdom of Israel had been captured over 100 years earlier. و بخش شمالی پادشاهی، یعنی پادشاهی شمالی، حدوداً 100 سال قبل، 100 سال زودتر از این واقعه به اسارت گرفته شده بود. However, despite the people calling themselves these two different kingdoms, اگرچه مردم خودشون رو دو تا پادشاهی متفاوت خطاب می‌کردن، in God's overall plan, it has always been one kingdom in his mind. ولی تو نقشه اصلی خدا خودش اینها رو به صورت یک پادشاهی در نظر می‌گرفت و هدف خدا یک پادشاهی کلی بود. Like it was under Kings David and Solomon. مثل قبل که در زمان پادشاه داوود و پادشاه سلیمان همه با هم یکی بودن.
It was one united kingdom of Israel. در اون موقع میبینیم که پادشاهی اسرائیل یک پادشاهی متحد و یکی بود. So when this southern part was destroyed by Babylon, وقتی که پادشاهی جنوبی، قسمت جنوبی توسط بابل به اسارت گرفته میشه، it was the final end of this great kingdom that was originally one kingdom of Israel under David. در اصل این آخرین بخش، دومین بخش و آخرین بخش از اون پادشاهی کلی بوده که داره الان به اسارت گرفته میشه و نابود میشه. یک بخشی، بخش دوم از اون پادشاهی کلی که در ابتدا واحد و متحد بود. And that's why the main timeline says at this time the kingdom of Israel was destroyed. به خاطر همینه که توی اون محور بالایی میبینید میگه که پادشاهی اسرائیل نابود شد. Because when both northern and southern kingdoms had been captured, چون وقتی که هر دو پادشاهی، هم پادشاهی شمالی و هم پادشاهی جنوبی به اسارت گرفته شد، then that great kingdom overall had finally been destroyed. در این صورت دیگه اون پادشاهی کلی و پادشاهی بزرگ در نهایت به طور کامل با از بین رفتن این دو تا پادشاهی‌ها اون هم نابود میشه. But of course this had to happen. و خب مطمئناً این باید اتفاق میافتاد. The whole reason for this kingdom was so it could help to preach about God. هدف اصلی از این پادشاهی این بود که به مردم کمک کنه و در مورد خدا به مردم بشارت داده بشه. It was meant to be a place of love and justice. قرار بود اینجا یک جایی پر از محبت و عدالت باشه. A place where other nations would come to and say, this is amazing, tell us about your God. قرار بود یک جایی باشه که وقتی آدم‌های دیگه، قوم‌های دیگه به این جا نگاه میکنن، به این پادشاهی نگاه میکنن، شگفت زده بشن و از مردمان اونجا در مورد خداشون بپرسن. And they would learn the truth about God. و قرار بود در مورد حقیقت مربوط به خدا از اونها یاد بگیرن. But the kingdom had not been like this. ولی این پادشاهی اونطور پیش نرفت. It had been full of corruption, injustice and evil. و پادشاهی پر بود از شرارت و ناعدالتی و بدی. It made God's name bad. و نام خدا رو به یک نام بد تبدیل کرده بودن. And for these reasons, the kingdom was destroyed. به خاطر همین اون پادشاهی نابود شد. But God made a promise. ولی خدا وعده ای داد. He said, there will come a time when there is a kingdom in Jerusalem again. خدا وعده داد که زمانی میرسه که دوباره یک پادشاهی در اورشلیم قراره برقرار باشه. But that time will only come when there is a king who is fit to rule. ولی اون زمان وقتی فرا میرسه که پادشاهی به وجود بیاد، پادشاهی بیاد که شایسته فرمان روایی توی این پادشاهی باشه. A good king who has the right to be king. یک پادشاه خوب که شایسته پادشاه شدن باشه. And of course that was promising Jesus. که مطمئناً داشته این یک پیشگویی بوده، یک وعده‌ای بوده که در مورد عیسی مسیح بوده. And when Jesus comes back, he will rule from Jerusalem. وقتی هم که عیسی مسیح برگرده، فرمانرواییش رو از اورشلیم شروع خواهد کرد. As a good king. به عنوان یک پادشاه خوب. Who shows the whole world about God. یک پادشاه خوب که به همه در مورد خدا یاد میده و خدای حقیقی رو به همه نشون میده. All of these events that we've just talked about, which started with Solomon, تمامی این وقایعی که در موردش صحبت کردیم که از سلیمان شروع میشد and went through the split of these two kingdoms, و بعد پیش میرفت و این پادشاهی کلی به دو بخش تبدیل میشد until the final fall of Jerusalem, تا زمانی که در نهایت اورشلیم ویران بشه. all these events are covered by 1 Kings and 2 Kings. تمامی این وقایعی که گفتیم تو کتاب‌های اول و دوم پادشاهان در موردش صحبت شده. And if you look at your contents page, you will see 1st and 2nd Chronicles. اگر به فهرست مطالب کتاب مقدستون نگاه کنید می‌بینید که اول و دوم تواریخ رو داریم بعدش. These cover the same time period as 2 Samuel, 1 Kings and 2 Kings. کتاب‌های اول و دوم تواریخ دقیقاً همون بازه زمانی رو در مورد شرح دادن که توی کتاب‌های دوم سموئیل، اول پادشاهان و دوم پادشاهان در موردش نوشته شده. But they cover it only concentrating on the southern kingdom. ولی تمرکز اصلی که توی اول و دوم تواریخ وجود داره بر روی پادشاهی جنوبی هستش. And they're more positive than the
books of the kings. و این دو کتاب تواریخ یه مقدار وقایعی که درش نوشته شده یه مقدار وقایع بهتر و مثبت‌تری نسبت به کتاب‌های پادشاهان هستش. They highlight the good things about the kingdom mainly. این دو کتاب چیزهای خوب رو در مورد این پادشاهان نقل کرده. Now, the kingdom of Babylon didn't last forever. در نهایت پادشاهی بابل هم تا ابد ادامه پیدا نکرد. It was conquered by the Persian kingdom. توسط پادشاهی پارس‌ها شکست خورد. And the Persians were allies with the Medes. و این پارس‌ها هم دوستان مادها بودند. Now, the famous king of Persia was Cyrus. پادشاه معروفی که پادشاه پارس‌ها بود، کوروش کبیر بود. And he set the Jews free. و کوروش کبیر بود که یهودی‌ها رو آزاد میکنه. The ones who had been captured by Babylon were allowed to go back to Jerusalem. دقیقاً این یهودی‌ها کسانی بودند که توسط بابلی‌ها به اسارت گرفته شده بودند و الان توسط کوروش تونستن از اسارت بیرون بیان و به اورشلیم برگردن. And they were allowed to rebuild the city and the temple. و تونستن دوباره شهر و معبد خدا رو در اون اورشلیم بنا کنن. One of the major people that led the Jews back was called Ezra. یکی از اصلی‌ترین آدم‌هایی که توی این زمان بنی اسرائیل رو هدایت می‌کرده ازرا بوده. And the book of Ezra tells about their return to rebuild the temple. و کتاب ازرا هم درباره بازگشت اینها و بازسازی شهر اورشلیم و معبد صحبت میکنه. And another person who led them at this time was Nehemiah. و یکی دیگه از افرادی هم که توی اون زمان بنی اسرائیل رو هدایت میکرده نهمیا بوده. And the book of Nehemiah talks about overcoming difficulties to rebuild the city. و توی کتاب نهمیا در مورد اینها نوشته شده که بر بدیها و مشکلاتی که در این مسیر بود باید غلبه می‌کردند و تا بتونن شهر رو دوباره بنا کنند. And at the same time is the book of Esther. و در همون زمان هم کتاب استر نوشته شد. And Esther was a queen in Persia. استر یک ملکه‌ای در پارس بود. And it tells the story of her saving the Jews from an enemy who wanted to destroy them all. و در مورد داستانش هم در مورد اینه که یهودی ها رو از دشمنانشون نجات میده. And then you'll see this thing on the timeline saying the final book of the Old Testament written. و بعد میبینیم که این پایین در مورد آخرین کتاب هایی که توی عهد عتیق وجود داره که این زمان نوشته شده. And this is approximately the time when the history of the Old Testament finishes. اینجا تقریبا همون زمانی هستش که دیگه تواریخ و اون تاریخچه عهد عتیق تموم میشه. But if you've been following your contents page, you'll see there are lots of books left. از نظر تاریخی، از نظر زمانی اینجا کتاب تموم میشه. ولی اگر باقی فهرست مطالبتون رو نگاه کنید، میبینید توی عهد عتیق کتاب‌های دیگه هم باقی موندن که توی این محور قرار نگرفتن هنوز. So what are these books? پس این کتاب‌ها چی هستن؟ Well, these are books of poetry and books of prophets. این کتاب‌های سرود یا کتاب‌های سرود و مزمور هستند. And they appear all throughout the timeline. و تو کل این بازی زمانی، تو کل این محور زمانی این کتاب‌ها نوشته شدن. As we'll show now. که الان بهتون نشون میدیم. The book of Psalms, a book of prayers and songs to God. مثلا کتاب مزامیر که سرشار از سرودهایی درباره ستایش خدا هستش. Telling the experiences of people trying to follow God. در مورد تجربیات آدم‌هایی توش نوشته شده که داشتن تلاش می‌کردن خدا رو دنبال کنن. That's made up of loads of songs written throughout this period. مزمورهای زیادی توی این کتاب نوشته شده که هر مزموری توی زمانهای مختلف توی این بازی زمانی نوشته شده بود. You'll also see Proverbs, Ecclesiastes, and Song of Solomon. همینطور کتاب‌های امثال سلیمان، جامعه و غزل‌ها رو هم می‌بینیم. These were all written in Solomon's time. این سه کتاب در زمان سلیمان نوشته شد. Proverbs is a book of wisdom on how to follow God. امثال سلیمان یک کتاب حکمت هست و اینکه چطور مردم خدا رو دنبال کنن. Ecclesiastes is a book which thinks about what life would be like without God.
کتاب جامعه در مورد این هستش که زندگی بدون خدا چطور میتونه باشه. And Song of Solomon is a love song. و غزل‌های سلیمان هم یک کتاب سرود عاشقانه هست. Now you'll see these 4 blue bars appear. حالا این 4 قسمت آبی رنگ رو می‌بینیم که روی صفحه نمایش داده شده. These are the major prophets. این 4 تا اصلی ترین انبیا بودند. They are the big prophet books. بزرگترین کتاب‌های نبی‌ها بودند. Isaiah was a prophet around the time of Hezekiah. اشعیا یک نبی بوده که در زمان مربوط به حزقیا زندگی می‌کرده. And he tells many prophecies about the future kingdom of Jesus. و اشعیا پیشگویی‌های زیادی درباره پادشاهی آینده عیسی مسیح کرده. Jeremiah was a prophet to one of the last kings of Judah. ارمیا یکی از نبی‌هایی بوده که در اواخر پادشاهی یهودی‌ها زندگی می‌کرده. Trying to get them to change their ways. و تلاش می‌کرده که اونها رو کاری کنه که راهشون رو تغییر بدن. Ezekiel was sent to the people who'd been captured by Babylon. حزقیال برای مردمانی فرستاده شده بود که توسط بابل به اسارت گرفته شده بودند. With a message to tell them to keep faithful to God. و پیامی رو حزقیال به اون آدم‌ها انتقال میداد و بهشون میگفتش که به ایمانتون رو حفظ کنید توی این شرایط. And Daniel was a servant to the king of Babylon, Nebuchadnezzar. دانیال هم یکی از خادم‌هایی بوده که میبرنش پیش پادشاه بابل یعنی نبوکدنصر. And his book was to show Nebuchadnezzar that although he thought he was powerful, God is really in charge. کتاب دانیال به ما نشون میده که با وجود این که نبوکدنصر فکر میکرد قدرتمنده و قدرتمندتر و بزرگتر از هر پادشاهیه، ولی در نهایت ثابت میکرد که خداست که در رأس و صدر هر چیزی. You'll also see the book of Lamentations here. حتی کتاب مراثی ارمیا رو هم اینجا میبینیم. This is a book written when Jerusalem was destroyed. این کتابی هستش که در زمان نابودی اسرائیل نوشته شده. A book full of mourning for the loss of Jerusalem. در زمان نابودی اورشلیم نوشته شده بود و سرشار بود از ناراحتی‌ها و اشک‌ها و غصه‌های مردم برای نابودی این شهر. But with the hope that God would one day redeem it. و این امید هم در این کتاب وجود داره که یک روزی خدا اونها رو نجات میده و این شهر رو نجات میده. Then you have a load of other prophetical books. و بعد در انتها کتاب‌های انبیاهای متفاوتی رو داریم. And these are scattered all throughout the times of the kings. که این انبیاهای مختلف در زمانهای متفاوتی که پادشاهان متفاوتی می اومدن، این انبیا هم فرستاده می شدن. And finally, you have the 3 prophets around the time that the Jews came back from captivity. و بعد 3 نبی آخری که در زمان بازگشت بنی اسرائیل از اسارت فرستاده شده بودند رو داریم. All of these prophets are full of instruction for the people trying to bring them to God. تمامی این نبی‌ها دستورالعمل‌هایی برای مردم داشتن و بهشون کمک می‌کردن که به سمت خدا برگردن. And they're useful for us to read to see how God wants people to follow him. و برای ما هم مفیده که این کتاب‌ها رو بخونیم و ببینیم خدا از مردم چه چیزهایی رو می‌خواست و ازشون چطور می‌خواست که به سمتش برگردن. And that is all the books of the Old Testament. و اینها تمامی کتاب‌هایی هستند که توی عهد عتیق نوشته شدن. So we'll finish off by just looking at what happens between when that last book was written and the time of Jesus. انتهای این ویدیو رو در مورد آخرین کتابی که در عهد عتیق نوشته شد و اون فاصله زمانی که بین نوشته شدن آخرین کتاب تا زمان عیسی مسیح وجود داره صحبت می‌کنیم. So Israel was in their land. بنی اسرائیل رسیدن به سرزمین خودشون. But they were not their own kingdom. ولی پادشاهی خودشون رو ندارن. When they first returned, they were under the rule of Persia. وقتی که برگشتن تحت پادشاهی پارس بودن. And soon Persia was defeated by Greece. و بعدش هم یونانی ها پادشاهی پارس رو شکست دادن. So after Greece, the Roman Empire came. بعد از یونان پادشاهی روم اومد. They defeated the Greeks.
و رومی ها یونانی ها رو شکست دادن and they took control of Israel. و اونها بنی اسرائیل رو تحت کنترل در آوردن. And Rome was in control of Israel at the time when Jesus was born. و زمانی که عیسی مسیح به دنیا اومد پادشاهی روم بود که بنی اسرائیل رو تحت کنترل خود داشت. So that covers the third part of the timeline. که این زمانی هستش که توی سومین بخش این محور زمانی پوشش داده شده. In the final video, part 4, توی ویدئوی آخر که بخش 4 رو در موردش صحبت خواهیم کرد، then we will look at the time of the New Testament. درباره زمان عهد جدید صحبت میکنیم. But let's just think about what we've seen in this video. ولی به عنوان خلاصه بیایم با هم ببینیم که چه چیزهایی رو توی این ویدئو صحبت کردیم در موردش. This section is all about the failures of the kingdom of Israel. این بخش در کل درباره شکست‌های پادشاهی اسرائیل بود. And it's recorded so we can see that without the true king, a kingdom will always fail. و این شکست‌ها برای ما ثبت شد تا به ما نشون بده که بدون یک پادشاه حقیقی پادشاهی شکست خواهد خورد. And that's why in this time there are so many promises and prophecies about Jesus. به خاطر همین هم هست که توی این بازه زمانی وعده ها و پیشگویی های زیادی شده بود درباره عیسی مسیح. It says that even though this kingdom failed, God's plan has not failed. به ما میگه که حتی با وجود اینکه این پادشاهی شکست خورد، خدا هدف دیگه‌ای برای پادشاهی در آینده داره. Because God's plan has always been to have one good, true king. چون خدا همیشه در نقشش این رو داشته که یک پادشاه حقیقی بفرسته. He will set up a true kingdom. میخواستش که یک پادشاهی حقیقی هم داشته باشه. And he will rule the world. و میخواسته که خودش بر کل دنیا فرمانبرداری کنه. And in the next video, we will meet him. و توی ویدئوی بعدی هم در موردش میخونیم. Thank you very much. ممنونیم ازتون.